مسئله 230. توی این مسئله میگه یک ستون بتونی داریم که با میلگردهای فولادی مسلح شده. اگر مدول الاستیک فولاد رو داشته باشیم 29 میلیون پی اس آی و برای بتون 4.2 میلیون پی اس آی، قطر میلگردها هم 1.1 اینچ باشه. میگه اگر این ستون تحت 350,000 پوند نیرو قرار بگیره، تنش در فولاد و تنش در بتون رو به دست بیاره. خب اول بایستی نیروها رو به دست بیاریم، ببینیم توی بتون و توی فولاد چقدر نیرو ایجاد میشه به خاطر این 350,000 پوند. خب اولین رابطه که داریم اینه که نیرو توی استیل توی فولاد به اضافه نیرو توی بتون بایستی باشه 350 KIP. نکته بعدی اینه که وقتی که این ستون تحت تاثیر نیرو قرار میگیره، میزان تغییر شکل یا میزان جابجایی بتون و فولاد با همدیگه برابره، یعنی هر دو تاشون به یه اندازه تغییر شکل میدن. پس دلتای فولاد با دلتای بتون با هم برابره. خب میام رابطه رو جایگذاری میکنم، از رابطه دلتا مساوی پی ال به آی جایگذاری میکنیم، ببینیم چه اتفاقی میفته. برای فولاد مینویسم نیروی فولاد ضرب در طول فولاد تقسیم بر مساحت فولاد ضرب در مدول الاستیسیته فولاد بایستی با نیروی بتون ضرب در طول بتون تقسیم بر مساحت بتون ضرب در مدول الاستیسیته بتون با هم برابر باشه. خب طول فولاد و طول بتون که یه اندازه است، از دو طرف ساده میشه. خب بقیه رو جایگذاری میکنم، میگم نیروی فولاد تقسیم بر مساحت فولاد. خب مساحت فولاد ما 6 تا میلگرد داریم، 6 تا پی. قطر میلگرد ها رو داده 1.1 اینچ، یعنی 9 هشتم اینچ. پس پی ضرب در 9 به توان 2، 8 به توان 2 شو میارم تو صورت چون توی مخرج این قرار میگیره و میاد توی صورت. خب پی ضرب در 9 به توان 2 تقسیم بر 8 به توان 2 این میشه مساحت فولادهای ما. یه 4 هم میخواد چون بر حسب قطر دارم می‌نویسم، پی دی 2 4. مدول الاستیسیته فولاد رو داریم 29 ضرب در 10 به توان 6. این با نیروی بتون تقسیم بر مساحت بتون. مساحت بتون 18 اینچ هست قطرش، پس میذارم پی ضرب در 18 به توان 2 4. البته مساحت بتون از 18 اینچ قطر یا مساحت بتون از پی دی 2 4 که اینجا من گذاشتم یک مقداری کمتر هست، چون بایستی مساحت این قسمت فولادی رو ازش کم بکنیم، ولی خیلی تأثیری توی پاسخ مسئله‌مون نمیگذاره چون قطر میلگردهای فولادی نسبت به قطر بتون خیلی کوچک هست. خب پس مساحت بتون رو گذاشتم پی دی 2 4، قطر ستون رو داریم 18 اینچ جایگذاری کردم و مدول الاستیک بتون رو داریم 4.2 ضرب در 10 به توان 6. خب میتونم این عبارت رو ساده کنم، این 4 ها ساده میشه با این 10 به توان 6 ها، این پی هم از دو طرف ساده میشه و میتونیم این عبارت رو با استفاده از این عبارت پی رو بر حسب پی اس رو بر حسب پی سی به دست بیاریم. اگر سادهش بکنیم این عبارت ها رو، پی سی میشود 6 ممیز بنویسمش پی سی میشود 6 ممیز 18 صدم پی اس. خب حالا این عبارت رو دارم میتونم توی این رابطه اینجا جایگذاری بکنم، یعنی میتونم بنویسم که 6 ممیز 18 صدم پی اس به اضافه پی اس مساویه با 350,000 پوند و میتونم از این رابطه پی اس رو به دستش بیارم. پی اس مقدارش میشه 48.75 KIP. خب میتونم این پی اس رو جایگذاری کنم این بالا و پی سی رو پیدا کنم. پس پی سی میشه 350 منهای 48.75 میشه 301 ممیز 25 KIP. خب نیروها رو پیدا کردم، حالا میرم مساحت ها رو در نظر میگیرم و تنش ها رو حساب میکنم. میگم سیگما توی فولاد میشه نیرو توی فولاد که نیرو توی فولاد رو داشتیم 48 ممیز 75 10 به توان 3 برای اینکه تبدیل به پوند بشه، تقسیم بر مساحت فولاد. مساحت فولاد بود 6 تا
پی ضرب در 9 به توان 2 8 به توان 2 یه دونه 4 هم اینجا میخواست. اینجوری تنش رو میتونم توی فولاد حساب کنم و تنش توی فولاد میشود تقریبا 8 و 18 صدم 8 و 18 صدم KSI. مساحت تنش رو توی بتون اگر بخوایم پیدا کنیم، نیرو تو بتون رو داریم 301 ممیز 25 ضرب در 10 به توان 3 ضرب در 10 توان 3 نیرو تقسیم بر مساحت بتون هم بود پی ضرب در 18 به توان 2 یه 4 میخواست و اینجوری میتونیم تنش رو توی بتون پیدا کنیم. اگر تنش رو حساب بکنیم میشه تقریبا 1.2 KSI. تنش توی بتون و تنش توی فولاد به این شکل برای این ستون مسلح شده پیدا شد.